بهترین چیز برای دور همی عصرونه یک کیک گرم و پنبه‌ایه که کنار یک چای تازه دم سرو میشه. برای درست کردن این کیک دورنگ و خوشمزه به 1 لیوان آرد سفید، 1 لیوان سرخالی شکر، 1/3 لیوان روغن مایع و 1/2 لیوان شیر و نوک قاشق مرباخوری وانیل، 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر، 1 قاشق غذاخوری پودر کاکائو و 3 عدد تخم مرغ نیاز داریم که بهتره همگی به دمای محیط رسیده باشن. اول کار 3 تخم مرغ رو همراه شکر و وانیل حسابی هم میزنیم تا یک مخلوط کرمی رنگ و کشی به ما بده. و بعد آروم آروم شیر و روغن رو به مواد اضافه میکنیم و مجدد هم میزنیم تا کاملا یک دست بشه. حالا وقت اضافه کردن آرده که بهتره آرد رو توی 2 مرحله اضافه کنیم. مرحله اول رو با همزن برقی میزنیم. مرحله دوم بیکینگ پودر رو به آرد اضافه میکنیم و بعد با همزن دستی هم میزنیم. مواد به دست اومده رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم. بهتره یک قسمت بیشتر از قسمت دیگه باشه. به قسمت کمتر پودر کاکائومون رو اضافه میکنیم و با همزن دستی مجدد هم میزنیم. قالب دلخواه رو چرب میکنیم و بعد مواد رو به شکل دلخواه در قالب میریزیم. هم میتونید به صورت کیک زبرا و هم میتونید به صورت کیک دورنگ، پایین سفید بالا شکلاتی یا پایین شکلاتی بالا سفید بریزید. قالب رو در فر با دمای 180 درجه به مدت 45 دقیقه قرار میدیم. باید فر رو از قبل گرم کنید. زمانی که کیک آماده شد میذاریم چند دقیقه کیک به دمای محیط بیرون از فر برسه، یه مقداری خنک بشه و بعد کیک رو برش میدین و همینطور نوش جان میکنید.